قصه سلطان محمود و غلام هندو. رحمت الله علیه گفته است ذکر شه محمود قاضی سفته است، که از قضای هند پیش آن همام، در غنیمت افتادش یک غلام. پس خلیفش کرد و بر تختش نشاند، بر سپه بگزیدش و فرزند خواند. طول و عرض و وصف قصه تو به تو، در کلام آن بزرگ دین بجو. حافظان کودک بر این تخت نزار، شسته پهلوی قباد شهریار. گریه کردی عشق میراندی به سوز، گفت شه او را کی پیروز روز. از چه گریی دولتت شد ناگوار، فوق املاکی قرین شهریار. تو بر این تخت و وزیران و سپاه، پیش تختت صف زده چون نجم و ماه. گفت کودک گریم زان از زار، که مرا مادر در آن شهر و دیار. از تو هم تهدید کردی هر زمان، بینمت در دست محمود در سلان. پس پدر مر مادرم را در جواب، جنگ کردی کین چه خشم است و عذاب. می نیابی هیچ نفرینی دگر، زین چونین نفرین مهلک سهلتر. سخت بیرحمی و بس سنگین دلی، که به صد شمشیر او را قاتلی. من ز گفت هر دو حیران گشتمی، در دل افتادی مرا بیم و غمی. تا چه دوزخوست محمود ای عجب، که مثل گشته است در ویل و کرب. من همی لرزیدمی از بیم تو، غافل از اکرام و از تعظیم تو. مادرم کو تا ببیند این زمان، مرمرا بر تخت ای شاه جهان. فقر آن محمود توست ای بیسعت، تب از او دایم همی ترساندت. گربه دانی رحم این محمود راد، خوش بگویی عاقبت محمود باد. فقر آن محمود توست ای بیم دل، کم شنو زین مادر طبع مزل. چون شکار فقر کردی تو یقین، همچو کودک اشکباری یوم دین. گرچه اندر پرورش تن مادر است، لیک از صد دشمنت دشمنتر است. تن چو شد بیمار دارو جود کرد، ور قوی شد مر تو را طاغوت کرد. چون زره دان این تن پرحیف را، نی شتا را شاید و نه سیف را. یار بدنیکوس بهر صبر را، که گشاید صبر کردن صد را. صبر مه با شب منور داردش، صبر گل با خار از فر داردش. صبر شیر اندر میان فرس و خون، کرده او را نائش ابن لبون. صبر جمره انبیا با منکران، کردشان خاص حق و صاحب قران. هر که را بینی یکی جامه در درست، دان که او آن را به صبر و کسب جست. هر که را دیدی برهنه و بینوا، هست بر بی صبری او آن گوا. هر که مستوحش بود پرغصه جان، کرده باشد با دغایی اقتران. صبر اگر کردی و الف با وفا، ار فراق او نخوردی این قفا. خوی با حق نخواستی چون انگبین، با لبن که لا احب الافلین. لاجرم تنها نماندی همچنان، کاتشی مانده به راه از کاروان.
چون به زبی صبری قرین غیر شد، در فراقش پرغم و بی خیر شد. صحبتت چون هست زر ده دهی، پیش خاین چون امانت می نهی. خوی با او کن که امانتهای تو، آمن آید از افول و از اتو. خوی با او کن که خو را آفرید، خویهای انبیا را پرورید. برهی بدهی رمه بازد دهد، پرورنده هر صفت خود رب بود. بره پیش گرگ امانت می نهی، گرگ و یوسف را مفرما همرهی. گرگ اگر با تو نماید روبهی، هین مکن باور کناید زوبهی. جاهل ار با تو نماید همدلی، عاقبت زحمت زند از جاهلی. او دو آلت دارد و خونسا بود، فعل هر دو بی گمان پیدا شود. او ذکر را از زنان پنهان کند، تا که خود را خواهر ایشان کند. شله از مردان به کف پنهان کند، تا که خود را جنس آن مردان کند. گفت یزدان زانکس مکتوم او، شله سازیم بر خرطوم او. تا که بینایان ما زان زودلال، در نیاین از فن او در جوال. حاصل آنک از هر ذکر ناید نری، هینز جاهل ترس اگر دانشوری. دوستی جاهل شیرین سخن، کم شنو کان هست چون سم کهن. جان مادر چشم روشن گویدت، جز غم و حسرت از آن نفس اویدد. مر پدر را گوید آن مادر جهار، که ز مکتب بچه هم شد بس نزار. از زن دیگر گرش آوردی، بروی این جور و جفا کم کرده ای. از جز تو گر بدی بودی این بچه هم، از جز تو گر بودی این بچه هم. این فشار آن زن بگفتی نیز هم، این بجه زن مادر و تیبای او. سیلی بابا به از حلوای او، هست مادر نفس و بابا عقل راد. اولش تنگی و آخر صد گشاد. ای دهنده ای عقل ها فریاد رس، تا نخواهی تو نخواهد هیچ کس. هم طلب از توست و هم آن نیکویی، ما کیم اول توی آخر توی. هم بگو تو هم تو بشنو هم تو باش، هم بگو تو هم تو بشنو هم تو باش. ما همه لاشیم با چندین تراش، زین حواله رغبت افزا در سجود. کاهلی جبر مفر است و خمود. جبر باشد پر و بال کاملان، جبر هم زندان و بند کاهلان. همچو آب نیل دان این جبر را، آب ممن را و خون مرگبر را. بال بازان را سوی سلطان برد، بال زاغان را به گورستان برد. بازگرد اکنون تو در شرح عدم، که چو پاو زهر است و پنداری سم. همچو هندو بچه این ای خواجه تاش، روز محمود عدم ترسان مباش. از وجودی ترس ککنون در وی، آن خیالت لاشه و تو لاشه ای. لاشه ای بر لاشه ای عاشق شده است، هیچ نی مر هیچ نی را ره زده است. چون برون شد این خیالات از میان،
گشت نامعقول تو بر تو عیان.